امشب در 24 هشدار وزیر دفاع جمهوری اسلامی درباره ایجاد گروه ضربت در دریای سرخ. پنتاگون گفته وزیر دفاع آمریکا برای صحبت درباره حفاظت از نیروها و شهروندان آمریکایی به خاورمیانه میره. دیدار مشاور امنیت ملی آمریکا با وزیر دفاع اسرائیل گالانت به سالیوان گفته شکست دادن حماس بیش از چند ماه طول میکشه. نامه نرگس محمدی از زندان به خانواده مهسا امینی. به گفته خانم محمدی اهدای جایزه ساخاروف به جنبش مهسا صدای مردم ایران رو برای آزادی و برابری بلندتر میکنه. و جزئیات تازه از پرونده اقدام تروریستی علیه دفتر ایران اینترنشنال. پلیس بریتانیا تصاویر جدیدی از محمد حسین دوتایف در لندن منتشر کرده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر دفاع جمهوری اسلامی در واکنش به تشکیل گروه امنیتی دریای سرخ توسط آمریکا گفته امنیت باید توسط کشورهای منطقه تامین بشه. محمد رضا آشتیانی درباره امنیت خلیج فارس هم گفته این منطقه ایران محسوب میشه و قطعاً کسی نمیتونه روی منطقه‌ای که اونها تسلط دارن مانور بده. با ادامه حملات حوثی‌های یمن به کشتی‌های تجاری و نفتکش‌ها در دریای سرخ و باب المندب، پیشتر جک سالیوان مشاور امنیت ملی آمریکا اعلام کرده بود که واشنگتن در حال مذاکره با دیگر کشورها برای ایجاد گروه ضربت دریایی در دریای سرخ. پنتاگون هم گفته وزیر دفاع آمریکا به خاورمیانه سفر میکنه. وزارت دفاع آمریکا اعلام کرده لوید آستین در این سفر با رهبران ارشد در بحرین، قطر و اسرائیل دیدار میکنه. وزارت دفاع گفته هدف از سفر آستین حفاظت از نیروها و شهروندان آمریکایی و کمک به اسرائیل برای دفاع از خودش و اطمینان از گسترش نیافتن درگیری در منطقه است. اقدامات حوثی‌ها بی‌ثبات کننده است. آنها خطرناکند و کارشان به وضوح نقض آشکار قوانین بین المللی است. بنابراین این یک مشکلی بین المللی است که نیاز به یک راه حل جهانی دارد. ما با مشورت نزدیک با دوستان و شرکای بین المللی مان در مورد اجرای یک نیروی ویژه دریایی ادامه می‌دهیم. در آینده نزدیک اطلاعات بیشتری در این مورد برای ارائه خواهیم داشت. اما همانطور که می‌دانید ما به گشت زنی در آبراه‌های بین المللی در سراسر منطقه برای حمایت از نوآورهایمان و تلاش برای تأمین امنیت و ثبات ادامه می‌دهیم. ما قبلا هم نشان دادیم که ارتش ما برای هر اقدامی که لازم و مناسب بدانیم از جمله حفاظت در برابر اقدامات در حوزه دریایی درنگ نمی‌کند. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن و فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل، ایشون هم از واشنگتن با ما هستن. با آقای ندیمی شروع می‌کنم. آقای ندیمی، خلیج فارس و دریای عمان رو میفهمم، ولی اینکه دریای سرخ رو هم ایران جزء حوزه خودش بدونه نسبتاً جدید، اینطور نیست؟ البته نیروی دریایی ایران مدتی هست که در منطقه دریای سرخ و تنگه باب المندب حضور نظامی داره. پیشتر از اون در خلیج عدن حضور داشته، ولی از زمانی که گسترش داده از حدود 4-5 ساله که سعی میکنه که یک حضور دریایی تقریبا دائمی در منطقه دریای سرخ داشته باشه. مدتی هم چند سالی هم یک کشتی به اسم ساکیز در شمال تنگه باب المندب داشت که در حقیقت هم نقش اطلاعاتی و جمع‌آوری اطلاعات رو برای ایران و همینطور برای حوثی‌های یمن ایفا میکرد. خب البته اظهار نظری که فرمانده وزیر دفاع ایران کرده اخیراً، من فکر می‌کنم تا یه حدی منظورش بیشتر منطقه خلیج فارس بوده، ولی حتی اگر منظورش خلیج فارس هم بوده، همکنون با حضور ناوگروه هواپیمابر یوسف آیزنهاور خیلی خدشه‌دار شده این ادعای جمهوری نسبت به کنترل کامل در خلیج فارس و الان می‌بینیم که ناوگروه هواپیمابر آمریکایی با آزادی کامل داره در داخل خلیج فارس به عملیات می‌پردازه. خانم پزشک، الان مدتی است که حوثی‌های یمن به موشک پرانی می‌پردازند، به خصوص به سمت اسرائیل و همینطور کشتی‌های تجاری رو در منطقه تهدید می‌کنند. چقدر فکر می‌کنید که این گروه ضربتی که حالا آمریکا به دنبالش هست می‌تونه معادلات رو برای حوثی‌ها در منطقه عوض کنه؟ بستگی داره که
در عمل چه کاری انجام بدن. اگر قرار باشه فقط مانور باشه و در نهایت نخوان درگیری مستقیم داشته باشن، احتمالاً تاثیر زیادی نگذاره. تا الان تمام این تغییر آرایش نیروهایی که آمریکا داشته برای بازدارندگی و ایجاد بازدارندگی جدیدتر و تشدید بازدارندگی برای آمریکا هم پیمانانش بوده، ولی نتونست اون تأثیری که حداقل انتظار میرفته رو داشته باشه. دلیلش هم مشخصه و اینکه به نظر میاد که آمریکا خیلی تلاش داره میکنه از یک درگیری رو در رو جلوگیری بکنه، تنش‌ها رو بالاتر نبره و خب جمهوری اسلامی و همپیمانانش از این شرایط استفاده میکنن. در این حال هم نباید فراموش بکنیم که لزوما این همپیمانان جمهوری اسلامی به نظر نمیاد به طور 100% گوش به فرمان جمهوری اسلامی باشن، خصوصا اگر که جایی منافعشون با هم هماهنگی نداشته باشه. این هم از نکاتی که فکر می‌کنم تاثیر می‌گذاره که چقدر حوثی‌ها رو بشه کنترل کرد یا نکرد، چون بعیده که به صرف اینکه جمهوری اسلامی خواسته داشته باشه اونها به طور قاطع بپذیرن یا رد بکنن. آقای ندیمی، در این مدتی که بالای 2 ماهی که جنگ در غزه در جریان هست، همه طرف‌ها اعلام نگرانی کردن از افزایش تنش‌ها. چقدر فکر می‌کنید که الان به موقعیتی رسیدیم که ممکنه جنگ خیلی فراتر از نوار غزه بکشه؟ من فکر می‌کنم وضعیت بازدارندگی استراتژیک در مرزهای شمالی اسرائیل در لبنان همچنان حفظ شده. با وجود افزایش حملات می‌بینیم که تعداد قابل توجهی حزب الله در حملاتش متحمل تلفات شده، بیش از 100 نفر، و اسرائیل عملیات هوایی بسیار دقیق و موثری رو در مناطق شمالی انجام داده. یعنی بیش از تلافی جویانه نسبت به حملات موشک ضد تانک حزب الله موفق شده که تقریبا تمام پست‌های فرماندهی و کنترل و مراقبتی حزب الله در منطقه خط آبی رو نابود بکنه و حتی سیستم‌های پدافند هوایی حزب الله رو در منطقه نابود بکنه. خب البته صحبت از عقب موندن حزب الله به شمال رودخانه لیتوانی هست و فکر نمی‌کنم این خیلی واقع بینانه باشه، ولی حتما در مذاکرات سیاسی و در فشارهایی که در آینده به لبنان و حزب الله وارد خواهد شد، سعی خواهد شد حداقل بخشی از توانایی تهاجمی حزب الله در جنوب رودخانه لیتوانی کاهش پیدا بکنه. از طرف دیگه مسئله حوثی‌ها، خب ما می‌بینیم که حوثی‌ها از این فرصت استفاده کردن تا پروفایل خودشون رو در این محور مقاومت بالا ببرن. ما می‌دونیم که سال‌هاست ایران سرمایه‌گذاری زیادی کرده به حوثی‌ها و امکانات تهاجمی زیادی در اختیار حوثی‌ها قرار داده، صنایع نظامی حوثی‌ها رو تونسته ارتقا بده و طبیعتاً یک چنین همکاری در این سطح استراتژیک مستلزم یک همکاری در سطح فرماندهی و کنترل هم هست و من با خانم پزشک موافق هستم که ممکنه حوثی‌ها فرمانبردار جمهوری اسلامی نباشن، ولی من فکر می‌کنم در سطحی مشابه تلاش برای قطع کشتیرانی یا مخدوش کردن کشتیرانی یا کنترل به اصطلاح هوشمند بر کشتیرانی در تنگه باب‌المندب که جلوی کشتی‌هایی که به نوعی ارتباط با اسرائیل دارن بگیره، من فکر می‌کنم حتما با جمهوری اسلامی در این زمینه هم فکری که شده و احتمالاً در زمینه عملیاتی هم از کمک‌های جمهوری اسلامی بهره مند شده و به ویژه در زمینه‌های اطلاعاتی. مثلا این عملیاتی که امروز انجام شده در عمق شمال دریای عرب و جنوب خلیج عمان، دریای عمان، من فکر می‌کنم بدون کمک اطلاعاتی جمهوری اسلامی و همینطور احتمالاً کمک‌های لوجستیک جمهوری اسلامی این چنین عملیاتی با فاصله زیاد از سواحل حوثی‌ها کار غیر ممکنی باشه. خانم پزشک، چقدر فکر میکنید که این ممکنه به کاهش میزان ماجراجویی نه فقط حوثی‌ها بلکه مابقی گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه منجر بشه، به خصوص در عراق و سوریه که خیلی فعال بودن علیه منافع آمریکا؟
مطمئن نیستم، حداقل تا زمانی که تعداد نیروهای آمریکایی در منطقه افزایش پیدا کرده خب یه پتانسیلی رو ایجاد میکنه برای اینکه ایران و این گروه ها بتونن نوعی از انتقام جویی و تلافی بکنن با اون چه آمریکا و اینکه اصولا به نظر میاد که حداقل جمهوری اسلامی بیشتر از اینکه اسرائیل رو مورد حمله قرار بده آمریکا رو داره و منافع آمریکا رو در منطقه مورد حمله قرار میده. اگر که میگم دستور که از طرف آقای بایدن به نظامی ها میاد این باشه که از درگیری جلوگیری بکنن، حضور نیروها به تنهایی ممکنه که تاثیر چندانی نداشته باشه، ولی در این حال نافی تمام صحبت‌های سران جمهوری اسلامی هم از شما می‌بینید صحبت‌ها هم اشاره شد که این همه مدتی که میگن این منطقه ماست، ولی هم در خلیج فارس آقای ندیمی هم اشاره کردن ناوهای آمریکایی میان و میرن و احتمالاً در این مانور رو طرح ضربت هم انجام میشه و جمهوری اسلامی هم کار زیادی نمیتونه بکنه و بنابراین طرفین احتمالاً باز توی این شرایط کجدار و مریض باقی میمونن. منتها باز من فکر میکنم چیزی که این وسط تعیین کننده است اینه که ما نباید فراموش بکنیم که الان یک جنگ مستمر و جنگ گرم در جریان در منطقه و در این حال ذی‌نفعانی هستن از جمله روسیه و چین که از بزرگتر شدن این جنگ ممکن استقبال بکنن و یا نکنن. برای مثال چین احتمالاً خیلی براش خوشایند نیست که در خلیج فارس قرار باشه جنگی در بگیره، ولی روسیه احتمالاً چندان هم براش ناخوشایند نباشه چون جبهه جدیدی باز میشه و مسئله اوکراین تحت شعاع بیش از پیش قرار میگیره. بنابراین هنوز به نظرم یک درگیری بزرگتر احتمالش بالاتر از هر زمانی در گذشته است و در این حال هم اگر که آقای بایدن کماکان محتاط باشه در زمینه اینکه درگیری جدی داشته باشه یا پاسخگویی داشته باشه به حملات و فقط در حد مانور بخواد همکاری هایی از این دست رو داشته باشه ممکن تاثیر معناداری نداشته باشه و کماکان این حملات تلافی جویانه هر ازگاهی ادامه داشته باشه، با اینکه از نظر مقیاس خب خیلی تاثیر معناداری ممکنه در زمین نداشته باشه، ولی به هر حال اعلام حضور هست از طرف این گروه ها. ممنونم از هر دوی شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین الملل و فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی، هر دو از واشنگتن. مشاور امنیت ملی آمریکا بعد از سفر به عربستان به اسرائیل رفته و در تل‌آویو با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر این کشور درباره آینده جنگ و سرنوشت غزه گفتگو کرده. جک سالیوان پیش از اون با وزیر دفاع اسرائیل درباره تهدیدات نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در لبنان، یمن، عراق و سوریه تبادل نظر کرد. وزیر دفاع اسرائیل به سالیوان گفته نابودی حماس چند ماه طول می‌کشه چون تخریب زیرساخت‌های نظامی که حماس در غزه ساخته آسان نیست. این دیدار کمی بعد از انتقاد جو بایدن از کابینه تندرو نتانیاهو انجام شده. آقای بایدن پیشتر گفته بود اسرائیل با بمباران بی‌رویه غزه حمایت بین‌المللی رو از دست میده. از دیگر سو اسرائیل گفته شمار قابل توجهی از نفرات حماس امروز و همزمان با سفر سالیوان خودشون رو تسلیم ارتش این کشور کردند. حماس یک سازمان تروریستیه که خودش رو در طول چند دهه برای مبارزه با اسرائیل تجهیز کرده. اونا زیرساخت‌های نظامی در زیر زمین و روی زمین غزه ایجاد کردن و طبیعیه که نابود کردنشون آسون نیست و به مدت زمان طولانی‌تری نیاز داره. شاید بیشتر از چندین ماه، اما ما پیروز خواهیم شد و آنها را نابود خواهیم کرد. بابک اسحاقی از تل‌آویو و جزئیات بیشتر از آخرین تحولات. جنگ همچنان در چند جبهه بین اسرائیل و همسایگانش در شمال و جنوب و همچنین دورتر از مرزهای اسرائیل همچنان ادامه داره. امروز نوار غزه باز شاهد درگیری‌های گسترده و به شدت خشن بین اسرائیل و حماس بود. ارتش اسرائیل میگوید که در درگیری‌های امروز 8 نفر از افراد ارتش اسرائیل زخمی شدند. 1 نفر هم کشته و دیروز هم اعلام شد که 10 نفر در درگیری‌ها سربازان اسرائیلی کشته شدند. بیشتر درگیری‌ها در محله
محله شجاعیه و محله بیت حنونا و زیتون هستش. امروز اعلام شد که در بیت لحی 70 نفر از افراد حماس خودشون را به ارتش اسرائیل پس از اینکه از یک بیمارستان خارج شدن تسلیم کردن. تصاویری هم منتشر شد که نشان میدهد که این افراد به همراه خود سلاح داشتن و سلاح خودشون را تحویل میدن. در جنوب نوار غزه اسرائیل امروز اعلامیه هایی را در خان یونس و اطراف اون پخش کرد که در اونجا نوشته شده که هر کسی که اطلاعی از یحیی سنوار رهبر حماس به ما بده $400,000 پاداش میگیره. اگر اطلاعی در رابطه با برادر او محمد سنوار بده $300,000 و برای گزارش در رابطه محمد دف رئیس ستاد نظامی حماس $100,000 پاداش میگیره. در حال حاضر همچنان جنگ در جنوب و شمال نوار غزه ادامه داره، اما راکت اندازی ها به سوی اسرائیل در 72 ساعت گذشته بسیار کاهش پیدا کرده و در مرکز اسرائیل شاید 3 روزی هستش که صدای آژیر به صدا در نیومده. اما در شمال اسرائیل همچنان جنگ و تبادل آتش بین اسرائیل و حزب الله لبنان و همچنین گروه های فلسطینی طرفدار حماس همچنان ادامه داره. امروز اعلام شد که یک موشک کورتنر، موشک ضد تانک به سوی مواضعی در اسرائیل شلیک شد. اسرائیل میگوید که پس از آن مواضع حزب الله را مورد هدف قرار داد. اما جک سالیوان مشاور امنیت ملی ایالات متحده هم امروز به اسرائیل اومد، با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل و یوآو گالانت وزیر دفاع اسرائیل دیدار کرد، گفتگو کرد. گالانت پس از دیدار با جک سالیوان در حالی که او در کنار او ایستاده بود گفت که این جنگ بدون شک بیش از چند ماه طول خواهد کشید. این یکی از سوالهایی بود که جک سالیوان از مقامات امنیتی در اسرائیل پرسیده بود. و سوال دیگر این که پس از جنگ چه کسی بر نوار غزه حکومت خواهد کرد و این مسئله ای هستش که هنوز معلوم نیست که چه پاسخی بنیامین نتانیاهو به جک سالیوان داده. نباید فراموش کنیم که جو بایدن و دولت او خواهان این هستند که حکومت خودگردان فلسطینی بر نوار غزه پس از جنگ حکومت بکنه، آنچه که اسرائیل به شدت با اون مخالف هست. در کنار اون در 2000 کیلومتری مرز با اسرائیل هم حوثی‌های یمن هنوز کشتی‌هایی را که به سوی اسرائیل میان از طریق باب المندب مورد تهدید و مورد حمله قرار میده و هنوز خود اسرائیل در این رابطه واکنشی نشان نداده. مهیر جاودانفر، کارشناس مسائل اسرائیل از تل‌آویو. با مسائل جاودانفر، مشخصه که اسرائیل از تمام حمایت‌هایی که آمریکا داره میکنه بهره برداری داره میکنه، استفاده میکنه، ولی مشخص هستش که اختلافات هم داره بالا میگیره. فقط هم پشت پرده نیست، خیلی عیان هست از سخنان جو بایدن اگر بخوایم حساب بکنیم که همین اواخر گفته بمباران دائمی اسرائیل داره حمایت بین‌المللی ازش کم میکنه. بله کاملا. نباید فراموش کنیم یک مسئله مهمی هم که باعث به نظر من تعمیق اختلافات بین هر دو طرف خواهد شد انتخابات آینده هم در اسرائیل و هم در آمریکا هستش. آقای بایدن بایستی بالاخره نشون بده، نارضایتی خودش رو به اسرائیل نشون بده که قسمتش هم 100% منطقی هستش. دولت آمریکا نگران هستش از تلفات بالای فلسطینی ها. حالا هر چقدر اسرائیل هم بخواد سعی بکنه تلفات کم باشه، بالاخره تلفات بالا هستن با وجود تمام این ملاحظات. و این برای آقای بایدن میتونه گران تموم بشه در انتخابات آینده در آمریکا. ایشون کارزار انتخاباتی به زودی در ماه ژانویه 2024 شروع خواهد شد و نگران هستش که گروه‌های چپگراتر در حزب دموکرات شاید بر علیه آقای بایدن فعالیت بکنن و حتی رأی ندن به حزب دموکرات. در این حال آقای نتانیاهو به احتمال زیاد خودش اصلا یه جوری که در رفتار میکنه معلوم هستش که ایشون وارد میشه گفت حالت کارزار انتخاباتی شده و یکی از محورهایی که آقای نتانیاهو از اون استفاده خواهد کرد برای جلب رأی در اسرائیل در انتخابات این خواهد بود که من تنها کسی هستم که میتونم جلوی
بایدن بایستم. من تنها کسی هستم که برای جرأت دارم جلوی بایدن بایستم برای منفعت کشور. البته ایشون از دیدگاه خود آقای نتانیاهو. پس از پس واقعا ما میگم داریم به یک مناقشه داریم نزدیک میشیم. آقای فرحزاد، مطمئنم شما یادتون میاد که در سال 2015 بود اگر اشتباه نکنم، در آقای نتانیاهو به خاطر مسئله ایران وارد رفت در کاخ سفید رفتش در کنگره حرف زد. ما یک مناقشه سختی با آمریکا داشتیم به خاطر این مسئله و هر دو طرف، هم آقای اوباما هم آقای نتانیاهو، به خاطر انتخابات این کارو کردن. این دوباره داریم ما میبینیم که به قول معروف تاریخ داره دوباره تکرار میشه. اون دفعه راجع به ایران بود، این دفعه سر غزه. ولی از طرفی هم طرف اسرائیلی داره میگه که چند ماه دیگری نیاز دارن تا حماس رو نابود بکنن. به نظر نمیاد که این فشارها خیلی تأثیر معناداری روی زمین گذاشته باشه روی اسرائیل. اینطور نیست؟ به نظر میاد که مصمم هستن به اون هدف اصلیشون که نابودی حماس همچنان دست پیدا کنن. کاملا. ببینید اینکه آقای نتانیاهو، اینکه آقای سالیوان گفته که آقای سالیوان نگفته، و اینکه در گزارش‌ها ما میشنویم که اسرائیل تا آخر سال وقت داره تا با عملیات‌های شدت، یعنی با حملات شدت بالایی که الان ما داریم می‌بینیم ادامه بده. این ضرب الاجل به احتمال بسیار زیاد اسرائیل رعایت نخواهد کرد به خاطر دلایل امنیتی، به خاطر دلایل سیاسی برای خود آقای نتانیاهو که برای شما عرض کردم، ولی دلایل امنیتی کسانی هستن که در اسرائیل دیدگاهشون هستش که اگه ما الان حماس رو به زانو در نیاوریم، فردا چجوری میتونیم شهروندا خودمون رو بفرستیم دوباره در مناطق مجاور غزه دوباره زندگی بکنن بعد از این قتل عامی که شد. یه مسئله دیگه هم اینجا مسئله سازمان آزادی بخش فلسطین هستش. قربان، ببینید الان آقای بایدن داره تاکید میکنه که مردم فلسطین باید یک آینده‌ای داشته باشن، باید یک امیدی باشه، باید یک چراغی، یک میشه گفت یک سحری باشه در پردازی شب تاریک. پس باید سازمان آزادی بخش فلسطین برگرده به غزه و اونها بتونن میشه گفت غزه رو مسئولیت بازسازیش رو به عهده بگیرن. آقای نتانیاهو میگه اصلا و ابدا غیر ممکنه، من اجازه نخواهم داد. اینم یک مسئله اختلاف بین هر دو طرف هستش. ولی باید اشاره بکنم که آقای فرحزاد، اگر سازمان آزادی بخش فلسطین بخواد برگرده بره غزه، آمریکا همین سازمان آزادی بخش فلسطینی که الان میبینیم رو منتقل نخواهد کرد. آقای عباس الان داره تقریبا 90 سالش میشه، دارن راجع به اصلاحات عمیق در سازمان آزادی بخش فلسطین دارن آمریکایی راجع به کادر رهبری جدید و اینکه اصلاحات خیلی عمیقی در غزه در مورد آموزش پرورش و چیزهای دیگه انجام بشه قبل از اینکه سازمان آزادی بخش فلسطین برگرده به غزه. این یک نقطه اختلاف بزرگ دیگه هستش. ولی به نظر من اگر در دولت کنونی آقای بایدن نتونه متقاعد بکنه اسرائیلی ها رو در مورد سازمان آزادی بخش فلسطین در غزه، در دولت آینده احتمال اینکه متقاعد بکنه بالاتر هستش. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، کارشناس مسائل اسرائیل از تل آویو با ما. CNN میگه نزدیک به نیمی از بمب‌هایی که اسرائیل در جنگ با حماس در غزه استفاده کرده غیر هدایت شونده و به اصطلاح بمب‌های ساده بودند. گزارش CNN بر اساس ارزیابی دفتر رئیس اطلاعات ملی آمریکا منتشر شده. بنابراین ارزیابی 40 تا 45% از 29000 بمبی که اسرائیل تا به حال در غزه استفاده کرده کور و بی هدف بودند. وزارت بهداشت در غزه تحت کنترل حماس میگه از شروع جنگ تا به حال بیش از 18700 نفر در حملات اسرائیل کشته شدند. هوشنگ حسنیاری، تحلیلگر مسائل نظامی، به ما پیوسته. آقای حسنیاری، یکم در تناقض هست با ادعای اسرائیلی ها که تمام تلاششون رو میکنن که غیر نظامیان آسیب نبینن اگر از سلاح‌ها و موشک‌های استفاده میکنن که خیلی هدفمند کار نمیکنن. درود بر شما آقای فرحزاد و درود بر ملت شجاع ایران. خب ببینید در این جنگ در یک محدوده جغرافیایی بسیار بسیار کوچکی در حال انجام هست، به این معنا که حتی با وجود استفاده از بمب‌های هدایت شونده هم می شود انتظار داشت که تلفات غیر نظامیان وجود داشته باشه، دقیقاً به خاطر این مسئله. چیزی که مهم هست در این گزارش CNN اون مقدار بمب‌هایی است که استفاده شده به گفته شما
شما بین 40 تا 50% اینها بمب‌های به اصطلاح رها شده هستند. ولی چیزی که در مورد همین بمب‌ها هم شاید مهم باشه اشاره به اون این هست که استفاده‌ای که جنگنده و خلبان جنگنده از این بمب‌ها میکنن و نزدیکی اونها به هدف به طور قطع کاهش میده تعداد کشته‌های کسانی که هدف نیستن. بنابراین اون چیزی که اسرائیلی‌ها در مورد نهایت سعی خود از جلوگیری از کشته شدن غیر نظامیان میگویند تا حد زیادی درسته، به خاطر اینکه اگر این نبود اسرائیل به راحتی میتوانست ظرف 1 یا 2 هفته غزه رو با خاک یکسان بکنه. ولی خب از طرف دیگر همونطوری که شما و آقای جاویدانفر صحبت کردین آمریکایی‌ها هم مشکلات خاص خودشون رو دارن، ضمن این که آمریکایی‌ها تمام سعیشون رو دارن میکنن که به شکلی به جامعه جهانی نشان بدهند که در حال تعدیل به نوعی دیدگاه اسرائیلی‌ها در این جنگ هستند. البته بایستی اشاره کرد که از زمانی که تروریست‌های حماس به اسرائیل حمله کردن از اون زمان آمریکا تعداد بسیار زیادی از این بمب‌ها رو به اسرائیل تحویل داد، منتها در کنار این بمب‌های به اصطلاح نابینا و یا غیر هوشمند یک کیت‌هایی هم لوازم به اسرائیلی‌ها تحویل داد که می‌توانند این بمب‌ها رو به نوعی هدایت شونده بکنند. بنابراین این کوشش‌ها در حال انجام شدن هست، منتها خب متاسفانه جنگ هست و در یک نقطه کوچک از جغرافیا خواه ناخواه غیر نظامیان درگیر خواهند شد، کشته خواهند شد و ضمن این که نبایستی فراموش کرد که در بسیاری از موارد دیده شد که حماس جلوگیری کرد از جابجا شدن فلسطینی‌هایی که از طرف اسرائیل خواسته شده بودند که اون قسمت از غزه رو ترک بکنند. بنابراین مجموعه ای از این عوامل باعث شده که تعداد کشته‌های غیر نظامی بالا باشه، هرچند نبایستی اطمینان کامل نسبت به این اعداد و ارقامی که حماس میده داشت، به خاطر اینکه این تعداد کشته ها و زخمی ها رو خب به تبع حماس میده و حماس در جنگ است با اسرائیل. ممنونم از شما. هوشنگ حسنیاری، تحلیلگر مسائل نظامی. نرگس محمدی برنده جایزه نوبل صلح 2023 در پیامی به پدر و مادر مهسا امینی گفته جمهوری اسلامی تصور میکنه با ممنوع الخروج کردن خانواده امینی درد بی‌درمان استیصال و وحشتش رو علاج میکنه، در حالی که افکار عمومی شاهد بوده نام مهسا به گفته او در کوچه و خیابان‌های دنیا طنین انداز شده. خانم محمدی گفته حصار استبداد صدای اونها رو قدرتمندتر میکنه و دیوارها و مرزها توان ایستادن در مقابل موج فراگیر آزادی‌خواهی، برابری طلبی و دموکراسی خواهی مردم ایران رو نداره. خانواده امینی به دلیل ممنوع الخروجی نتونستن در مراسم دریافت جایزه ساخاروف شرکت کنند و وکیل اونها صالح نیکبخت به جای اونها به این مراسم رفت. فروغ کنانی، پژوهشگر علوم اجتماعی از فرانکفورت. با ماست. خانم کنانی، ایشون در حالی این حرفا رو زده که خودش هم برای دریافت جایزه نوبلش نتونست به نروژ بره. چقدر به نظرتون این همصدایی و همدردی که او داره ابراز میکنه با خانواده خانم امینی مهم هست در این جنبش زن زندگی آزادی؟ درود بر شما. ببینید خانم نرگس محمدی الان یک چهره متمایزی هستند در سپهر سیاسی و اجتماعی ایرانی. به عنوان یک فعال مدنی در حال حاضر موفق شدن جایزه صلح نوبل رو ببرند، چیزی که به هر حال میدونید سالی یک بار به برجسته ترین افرادی که در این زمینه در ایجاد صلح فعالیت میکنند اعطا میشه. بنابراین این مقدمه کوتاه رو گفتم که بگم نقش ایشون به هر حال یک نقش مهمی است. بنابراین نامه‌ای که ایشون می‌نویسند و صدای خفه شدن کسانی که به هر حال دادخواه هستند در ایران رو تبدیل می‌کنند به صدایی که نمیشه ساکتش کرد و در جهان شنیده میشه، بسیار اثر مهمی داره. برای همین من فکر می‌کنم مهمترین نکته‌ای که باید در موردش الان توجه کنیم اینه که مهسا امینی، ژینای ما، یک نام شناخته شده در جهان
و وقاحت جمهوری اسلامی در ممنوع خروج کردن پدر مادر بچه‌ای که توسط جمهوری اسلامی به قتل رسیده چیزی نیست که به آسونی باید از کنارش بگذرید. شما تصور کنید فرزند یک خانواده رو کشتن بدون که هیچ گناهی مرتکب شده باشه، فقط نمیدونم باب میل حکومت مرتجع جمهوری اسلامی نبوده. این صدا در کل جهان بیش از یک سال انعکاس پیدا کرده، یک نام شده برای به عنوان به قول معروف رمز آزادی خواهی در ایران و بعد خانواده‌ای که دادخواه هستند و هیچ خلافی، هیچ گناهی مرتکب نشدن جز پدر و مادر ژینا بودن، ظاهراً گناه برای جمهوری اسلامی، اینها رو ممنوع خروج کردن، اونم در زمانی که برای گرفتن جایزه ساخاروف می‌خواستن از کشور خارج بشن. نه بحث دیگه سیاسی بود، نه هیچ، یک جایزه در واقع مدنی، یک جایزه برای صلح مدنی. در واقع اتفاقی که میفته این نامه انعکاس میده اهمیت این قضیه رو و میتونه در واقع نشون بده که وقاحت جمهوری اسلامی در این حد زیاده که دهن‌کجی رو نه تنها به مردم ایران، نه تنها به خانواده‌ای که عرض کردم خدمتتون هیچ خلافی مرتکب نشدن، یعنی مثلا چه گناهی چه جرمی میشه برای این خانواده برشمرد و برای نامی که اسم رمز مردم ایران شده به حد کمال رسوندن، از طرفی هم به جهان، یعنی به اون سازمان‌های بین‌المللی، به اون نهادهای بین‌المللی، به اون کشورهایی که به هر حال چنین مراسمی رو تدارک دیدند و ارزش گذاشتن برای دادخواهی این مردم و تصمیم گرفتن این جایزه رو تقدیم کنند، یک دهنکجی دیگه و جواز خروج ندادن. حالا من خوشحالم البته که وکیل خانواده ژینا موفق شدند که در اون مراسم حضور داشته باشن و به نیابت از خانواده‌ای که متاسفانه اجازه خروج پیدا نکردن موفق شدن که این جایزه رو بگیرن. اما فکر می‌کنم بحث خیلی مهم در مورد نامه ایشون همین تمرکزی بود که بر روی این قضیه گذاشتن که این تشت رسوایی جمهوری اسلامی به زمین افتاده و در واقع این همون جایی هست که جناب فرحزاد ما باید در واقع دقت کنیم که صداها خاموش نشده، بلکه این یک دوره به قول معروف کمونی هست، یک دوره گذاری هست از خیزشی تا خیزشی دیگر علیه جمهوری اسلامی و برای خیلی مهمه که تاکید کنیم که در واقع حتی خانم نرگس محمدی به این قضیه واکنش نشون دادن. چهره‌های سیاسی و اجتماعی دیگه چه ایرانی و چه در جهان به این قضیه واکنش نشون دادن و واکنش نشون بدن. از همه مهمتر سکوت در برابر این قضیه در واقع خیانت به آرمان خودمون هست، آرمانی که در این یک سال و چندی چه در خارج از ایران و چه به خصوص در داخل از ایران به دوش کشیدیم. این صدایی نیست که خفه بشه، همونطور که خانم محمدی هم به درستی اشاره کردن، بلکه باید انعکاس پیدا کنه، کما اینکه انعکاس پیدا کرد. من فکر می‌کنم که اهمیت این نامه از این جهت هست که اولا یک همصدایی هست، دوما به رسوایی جمهوری اسلامی در این قضیه اشاره میکنه و از همه مهمتر به جهان نشون میده که ببینید با چه حکومتی طرفید، برخلاف تبلیغات و پروپاگاندای جمهوری اسلامی که سعی میکنن به گونه‌ای نشون بدن که مسئله در ایران دیگه حل شده و تحت کنترله. یک چنین مسائلی وقتی بهشون انگشت گذاشته میشه میتونه نشون بده که این آتش سرکوب جمهوری اسلامی همچنان قربانی میگیره و همچنان دلها رو میسوزونه و جانها رو میسوزونه. و به گمانم برای خود مقامات جمهوری اسلامی هم بالاخره در نهایت درک میکنن که هر چقدر هم که خانم محمدی رو بخوان در زندان نگه دارن یا خانواده مهسا ژینا امینی رو بخوان ممنوع خروج بکنن، اتفاقاً بیشتر به قول شما تشت رسوایی صداش بلند میشه، برای اینکه جهان که داره مراسم نوبل صلح رو میبینه، جهان که داره مراسم ساخاروف رو در اتحادیه اروپا میبینه، فقط کسانی که برنده شدن نمیتونن در این مراسم شرکت بکنن که دوباره یک مهر تایید دوباره هست بر آنچه که جهان در مورد جمهوری اسلامی میگه. ببینید درک که برای جمهوری اسلامی تقاضای زیادیه، یعنی این حکومت اگر توانایی درک داشت که خب اصلا بحث ما الان در اینجا نبود، من و شما هم حتی شاید الان در اینجا نبودیم، درک میکنن، میدونن طبیعتاً، به خاطر اینکه به هر حال دیکتاتوری ها هم حساب و کتاب خودشون رو دارن و خب این حساب و کتاب متاسفانه بر مبنای سرکوب مردم هست. الان هم در اینجا چیزی که بیشتر برای جمهوری اسلامی ملاکه اینه که نشون بده به قول معروف رئیس کیه، یعنی اینجا همچنان این اونها هستن که حتی برای ورود و خروج شهروندانشون، حتی شهروندانی که در این حد نام و آوازه‌ای در جهان دارند که به هر حال فرزندشون، عرض کردم خدمتتون، اسم رمزی شده برای جنبش آزادی‌خواهی ما، حتی در برابر اینها هم اعمال قدرت جمهوری اسلامی برایشون احتمالاً اولویته و
دارن سعی میکنن نشون بدن که خب نه اینجا ما رئیس هستیم. اینها هم یک پالس های سیاسی هستش که به هر حال به اروپا میفرستن که نشون بدن شما وقتی جایزه میدید در واقع علیه ما و علیه تمامیت خواهی ما می ایستید، خب ما هم اجازه نمیدیم اینها خارج بشن. اینکه در واقع دنیا چی فکر میکنه برای یک حکومتی به بی‌آبرویی جمهوری اسلامی خب اهمیتی نداره. اگر مهم بود این حکومت 1001 قضیه داره که مردم ازش ناراضی هستند و به خاطر همون چیزی کمتر از براندازی فکر نمی‌کنن، اما اونقدر خودکامگی ریشه داره در این سیستم که حتی نمیتونه تصور کنه لااقل برای بقای خودش سعی کنه که این مشکلات رو حل کنه. بنابراین این یک واقعا میتونم بگم یک شمعی هست از کلیت فاسد، خودکامه و دیکتاتور جمهوری اسلامی. هیچ چیز، واقعا هیچ درکی از شرایط خودش در درجه اول و از همه مهمتر شهروندانش نداره. ممنوع خروج کردن یک شهروند برای زمانی هست که جرمی مرتکب میشه و احتیاجه که مثلا مقام قضایی پیگیرش باشه و هر لحظه که لازمه مثلا احضار بشه. برای خانواده مهسا امینی چرا این ممنوع خروجی صادر شده؟ آیا این جز اینه که انگار اینها رو در یک حبس میخوان نگه دارن یا مثلا دارن سعی میکنن جنبش آزادی خواهی ما رو تحقیر کنن؟ مگه چیزی که با آزادی گره خورده، با نام آزادی گره خورده، مگر قابل تحقیر هست؟ جناب فرحزاد، این در واقع از اون عجایبی هست که جمهوری اسلامی فقط میتونه انجام بده و فقط هم از عهده اونها برد. ممنونم از شما. فروغ کنانی، پژوهشگر علوم اجتماعی از فرانکفورت. در جریان چهارمین روز دادگاه رسیدگی به پرونده فرد متهم به انجام اقدام تروریستی علیه دفتر ایران اینترنشنال در لندن، حالا جزئیات جدیدی ارائه شده. پلیس بریتانیا تصاویری رو از محمد حسین دوطایف در حال جمع‌آوری اطلاعات از ساختمان ایران اینترنشنال منتشر کرده. تصاویر منتشر شده از زمان حضور دوطایف در فرودگاه گتویک لندن آغاز میشه که از اونجا سوار تاکسی شده و با رسیدن به ورودی پارک چیزیک با کلاهی مشکی بر سر و ماسک بر صورت مشخصات امنیتی ورودی ساختمان و اطراف اون رو رصد میکنه. شبکه ایران اینترنشنال 29 بهمن پارسال بعد از تهدیدهای تروریستی و توصیه پلیس بریتانیا مجبور شد پخش کامل تلویزیونیش رو به طور موقت از لندن به واشنگتن منتقل کنه. همکارم محسن مهیمنی از جلوی دادگاه این پرونده از لندن گزارش میده. امروز چهارمین روز دادگاه محمد حسین دوطایف تبعی اتریشی چشنیالاصل در اینجا دادگاه مرکزی کیفری انگلستان داره برگزار میشه. علاوه بر این که اطلاعات جدیدی از پرونده او داره منتشر میشه، امروز پلیس بریتانیا فیلمی از حضور او در لندن، سفرش به لندن و رفتنش به محل دفتر سابق ایران اینترنشنال رو منتشر کرد که نشون میده با سر و صورت پوشیده با کلاه و ماسک به محل دفتر سابق ایران اینترنشنال رفته بود و اقدام به ضبط تصاویر کرده بود. اما در دادگاه محمد حسین دوطایف داره به سوالات هیئت منصفه در واقع و دادستان و قاضی جواب میده، جایی که سوال و جواب‌ها راجع به سابقه خانوادگی او، دلیل مهاجرتش از چچن به اتریش و اینکه چرا به لندن اومده بود، سوال‌ها در این باره هست. اما روایتی که محمد حسین دوطایف داره از چرایی اومدنش به لندن میده این هست که او و پدرش قربانی یک کلاهبرداری مالی اینترنتی شدن و برای پیگیری اون محمد حسین دوطایف قبل از اینکه به لندن بیاد به ترکیه رفته بود. اونجا از طریق برادرش کسی رو پیدا کرد که مدعی شد برای پیگیری این کار رهگیری که کردن به شرکتی در بریتانیا لندن رسیدن و محمد حسین دوطایف تصمیم گرفت که برای بازیابی پولش و پیگیری این کلاهبرداری به لندن بیاد. او داره میگه که در ترکیه دفتر شرکت ایران اینترنشنال، رسانه ایران اینترنشنال رو به عنوان شرکت کلاهبردار به معرفی کردن. این روایتی است که او داره در دادگاه میده و میگه که من قربانی کلاهبرداری شدم، به من گفته نشده بود که بیام اینجا فیلم برداری بکنم و اطلاعات جمع بکنم. و همچنان دادستان و وکیل دارن از او سوالاتی رو در حضور قاضی میکنن تا ابعاد بیشتر این قضیه روشن بشه. او ادعای بیگناهی کرده و میگه که من رو به اینجا فرستادن برای اینکه سر و صدای صورت بگیره، اما توضیح بیشتری در واقع در این رابطه نداد که منظورش از سر و صدا به چه شکل بوده دقیقاً. دادگاه همچنان ادامه داره و احتمالاً فردا جمعه هم این دادگاه جلسه دیگری رو برگزار خواهد کرد تا نهایتاً ببینیم که چه حکمی برای او صادر خواهد شد.
سنای آمریکا بودجه 886 میلیارد دلاری سیاست دفاعی رو ساعتی پیش تصویب کرد. این بودجه بالاترین رقم افزایش حقوق رو برای کادر نیروهای نظامی آمریکا در نظر گرفته و میلیاردها دلار برای بازسازی توان دفاعی و تهاجمی این کشور هزینه خواهد کرد. با اینکه اختلافات بین دموکرات‌ها و جمهوری خواهان بر سر بودجه عمومی کشور کماکان ادامه داره، با این حال این 63مین سال متوالیه که کنگره آمریکا بودجه دفاعی موسوم به NDAA رو به تصویب میرسونه. آرش علایی همکارم از کنگره آمریکا با ماست. اختلافات سر بودجه عمومی ادامه داره ولی بالاخره دست کم در زمینه نظامی یک توافق فراجناحی به دست اومد. این به نظر میاد این خیلی معیار خوبی باشد برای اینکه بدونیم آیا در کنگره آمریکا تا چه حد داستان به اون چیزی که میگویند به آخرالزمان نزدیک شده است. بودجه مملکت مونده، بودجه دفاعی اسرائیل، اوکراین، مرزهای جنوبی، همه اینا باقی مانده است و NDAA که همونجور که تو گفتی این 63مین سالی است که به طور متوالی داره سر موقع بالاخره تصویب می شود. درست قبل از اینکه سال جدید بخواد شروع بشود، پنتاگون بودجه درخواستی خودش رو دریافت می‌کند، بودجه‌ای که با افزایش حدوداً 3% نسبت به سال پیش روبرو شده است. 5.2% به طور میانگین برای حقوق بگیران وزارت دفاع آمریکا افزایش حقوق در نظر گرفته است. نزدیک 13-14 میلیارد دلار خرج این خواهد شد که جنگ افزارها و ناوهای هواپیمابر جدید در منطقه اقیانوس آرام یا پاسیفیک ساخته بشود و اونجا جلوی قلدری رو چین رو آمریکا بخواهد بگیرد. بودجه کوچکی تصویب شده است برای اوکراین 300 میلیون دلار. اون 300 میلیون دلار کذایی که آقای ترامپ رو بعداً به دردسر انداخت در مورد اوکراین و خیلی ها میگویند که این بودجه 300 میلیون دلاری درخواستی برای اوکراین خیلی کمتر از 61 میلیارد دلاری است که پنتاگون درخواست کرده است. با این حال NDAA به تصویب رسید. به نظر میاد راه رو همونجوری که تو گفتی باز کرده است برای اینکه بعضی از نمایندگان امیدوار باشند که شاید بتونن مذاکرات راجع به بودجه‌های دیگر رو هم پیش ببرن. از جمله سناتور کریس مرفی، سناتور دموکراتی که با جمهوری خواهان بر سر اون بودجه اضطراری که کاخ سفید درخواست کرد و مذاکره می‌کند، امروز گفت شاید تا امشب فرجی حاصل بشود و یک هفته دیگر سناتورها بمونند در واشنگتن دی سی برای اینکه بودجه اوکراین و بودجه مرزهای جنوبی آمریکا رو بخوان بررسی بکنن. و خانم کرستن سینما، یکی دیگر از سناتورهای دموکرات که البته به صورت ایندیپندنت یا مستقل در سنای آمریکاست ولی با دموکرات ها مشورت و گفتگو میکنه، گفت اصلا در مورد مرزهای جنوبی و اوکراین شکست خوردن گزینه نیست که ما بخوایم به دنبالش باشیم. این مذاکراتی که الان کاخ سفید هم وارد اون شده و جمهوری خواهان و دموکرات ها هم به نظر میاد مدت زیادی صرف کردن تا با هم به نوعی توافقات اولیه دست پیدا کنن. فرداد به نظر میاد که میخواهند ادامه بدن، هفته آینده هم بیان با قدرت و سعی کنن که این دوتا رو با هم دیگه بچسبونن و به نوعی به تصویب برسونن. آرش، در مجلس نمایندگان هم کلید مرحله اول استیضاح احتمالی بایدن رو زدن. به کجا رسیده؟ مرحله بعدی چه هست؟ چه میگن قانونگذاران؟ ببینم خب مطبوعاتی که نزدیک هستن به دموکرات ها یا حتی بعضی از خبرگزاری هایی که تا حدودی سعی میکنن معتدل تر باشن مثل رویترز میگویند جمهوری خواهان بی‌اعتنا به اینکه آیا رئیس جمهوری آمریکا مدرکی علیهش وجود داره در زمان ریاست جمهوریش که ربط بده او رو به اون معاملات تجاری که پسر 53 سالش هانتر انجام داده است. رویترز میگوید بی‌اعتنا به اینکه هیچ مدرکی وجود ندارد این تحقیقات رو کلید زدن. جمهوری خواهان از اون ور میگویند اگر قرار باشد که متوجه بشوند که آقای جو بایدن در طول ریاست جمهوریش خلافی مخصوصا خلاف مالی انجام داده است، این تحقیقات به اونها اجازه خواهند داد که بروند دنبال سرنخ. فعلا تمام اون چیزی که جمهوری خواهان دارند برمیگردد به زمانی که آقای جو بایدن معاون رئیس جمهوری بوده است. در زمان معاونت رئیس جمهوری اگر هم خلافی صورت گرفته است به رئیس جمهور کنونی ربطی ندارد و در نهایت ممکن است که چیزایی پیدا کنند در مورد اون زمان، کمون که به نظر می آید در برخی از موارد یک روابطی است که الان فعلا مشکوک است یا حداقل کاخ سفید و خانواده بایدن در مورد اونها توضیح ندادند یا حرفشون یکی دو بار عوض شده است.
اما جمهوری خواهان میگویند شاید این راهی بشود برای اینکه بخواهند بروند در مدتی که آقای بایدن بوده رئیس جمهور بوده است تحقیق کنند، ببینن آیا این روابط ادامه پیدا کرده است، آیا این ملاقات هایی که پسر آقای بایدن با سران یک سری از کمپانی های اوکراینی و چینی و رومانیایی و کشورهای دیگر داشته است در دوره ریاست جمهوری بایدن ادامه پیدا کرده؟ آیا وارد کاخ سفید شدن بعضی از اینا؟ آیا تونستن به رئیس جمهوری آمریکا فشار بیارن با توجه به اینکه میدونستان سابقه پسرش چیست؟ بنابراین دو تا دنیای متفاوت هست هنوز. دموکرات‌ها میگویند این یک بازی سیاسی، سال انتخابات از جمهوری خواهان میخواهند فشار بیارن به دولت بایدن. جمهوری خواهان میگویند از اون ور همین کار رو شما کردید برای ترامپ، الان این یک مرحله تحقیقاتی است، ما میخوایم تحقیق کنیم ببینیم آیا بایدن آیا واقعا گناهکار است یا خیر. ممنونم از شما. آرش علایی همکارم از کنگره آمریکا. اسوسییتد پرس میگه جمهوری خواهان سنا در مذاکره بر سر تایید بسته کمکی 110 میلیارد دلاری به اوکراین و اسرائیل از دولت بایدن خواهان افزایش محدودیت‌های مرز جنوبی آمریکا و اخراج برخی مهاجران تازه وارد شدند. بنابراین گزارش کاخ سفید در تلاش پیش از رفتن اعضای کنگره به تعطیلات زمستانی بر سر ارسال کمک به اوکراین و اسرائیل به توافق برسه. برخی اعضای حزب دموکرات و همینطور حامیان مهاجران از تغییرات پیشنهادی جمهوری خواهان در قوانین مرزی انتقاد کردند. اونها نگرانند این تغییرات ممکنه به سیاست‌های سختگیرانه‌ای منجر بشه که در دوران ریاست جمهوری ترامپ اعمال شده بود. رضا گوهرزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از کالیفرنیا با ما. آقای گوهرزاد، ولی میدونم که حتی خیلی از دموکرات‌ها هم دموکرات‌های میانه، حالا شاید به سمت چپ خیلی نه، اونها هم نگران این بحران مهاجرتی هستند. تعداد بیشماری از مهاجران از کشورهای نه فقط مکزیک بلکه از مابقی دنیا ولی از طریق مکزیک دارن وارد خاک آمریکا میشن. درود من بر شما و سپاس از دعوت به برنامه. ببینید مسئله مهاجرت شاید دهه هاست که در آمریکا حل نشده. هر رئیس جمهوری اومده یک کاری رو آغاز کرده و سپس اون رو رها کرده برای اینکه اون چه که در کنگره آمریکا وجود داره هرگز این توازن رو نداشته که بتواند اون رو حل بکنه. آقای بایدن هم میراث این مشکل رو بر دوش داره میکشه، ولی این مسئله باید حل بشه و به نظر میرسه که اون چه آقای بایدن انجام داد در درخواست خودش برای اون 106 میلیارد که الان گفته میشه 110 میلیارده آمد دو تا موضوع رو به هم گره زد و یکی این بود که مسئله اوکراین و مسئله اسرائیل رو که موضوع روز بودن به هم گره زد و همین باعث شد که جمهوری خواهان که الان در قدرت هستن در مجلس نمایندگان و باید به این مسئله نگاه بکنن، اونها هم مسئله مهاجرت رو و مرزها رو به اون گره زدن و حالا آقای بایدن باید هم پاسخگوی جناح چپ دموکرات‌ها باشه، هم پاسخگوی جناح میانه روی هر دو حزب باشه و خب خود به خود اگه این دو مسئله رو بتونه حل بکنه شاید بتونه کار مهمی رو در آمریکا انجام بده. ولی این مسئله ماندگار خواهد بود. دوران انتخابات 2024 چیزی براش نمونده و نماینده های کنگره هر کدوم به خاطر منطقه‌ای که هستن از اون دارن اون چیزی رو میخوان که آقای بایدن ممکنه باهاش موافق نباشه. من صدای شما رو ندارم آقای فرحزاد، صدای شما قطع. بله الان صداتون رو دارم ولی خیلی پایین. عذرخواهی میکنم، امیدوارم بشنوید صدامو. داشتم عرض میکردم که در هر صورت به نظر میاد که میتونه برای آقای بایدن باخت باشه، اینطور نیست، چون اگر کاری نکنه انتقادها به وضعیت نظام مهاجرتی در آمریکا همینطور بیشتر و بیشتر خواهد شد و اگر کاری بکنه همون طیف چپتر حزب دموکرات از اون ناراضی خواهند شد و هم بسیاری خواهند گفت که ببینید در نهایت مجبور شد برگرده به همون سیاست‌های ترامپ. نظرتون کاملا درسته. ببینین الان جناح چپ داره فکر میکنه که چگونه پاسخگوی جوانان رأی دهنده باشه. وقتی جوانان نیایند رأی بدهند به فرض در نیویورک یا در کالیفرنیا، این فقط شامل حال آقای بایدن در برابر نامزد جمهوری خواهان نخواهد شد. این شامل حال نمایندگانی خواهد بود که نزدیک هستند در اون منطقه ها به منطقه های جمهوری خواهان و اونجاست که جمهوری خواهان میآیند و پیروز این ماجرا میشن. برای همینه که فشار نمایندگان
خوانندگان از هر دو سوی حزب دموکرات بر آقای بایدن زیاد است که حالت تعدیل رو پیش بگیره و این مسئله رو حل کنه. شما به نکته اشاره کردین که خیلی مهمه، باخت رو اشاره کردین. آقای بایدن دیر زمانیه در سیاست خارجیش روی مسئله باخت داره گام برمی‌داره، در سیاست داخلی هم الان وارد این مرحله باخت داره میشه، ولی حزب دموکرات این فشار رو در این مدت بر او خواهد آورد برای اینکه مثلا فرض کنیم نیویورک یا کالیفرنیا اینها مسئله پناهندگان رو بهش بها میدن و در انتخابات ازش بهره میگیرن، نمیتونن بی توجه باشن. خانم سینما در آریزونا خب دوست داره نزدیک باشه به جمهوری خواهان برای اینکه آریزونا هم زیر فشار مهاجرت پذیری هستش. اینجاست که سیاست در انتخابات آینده آمریکا تاثیرگذار میشه. در مسئله کنگره دموکرات‌ها تلاششون این است که این اکثریت ضعیفی رو که جمهوری خواهان دارن از اونها پس بگیرن. اختلاف روی 5 تا نهایت نماینده است. سنا هم تلاش داره که این برتری خودش رو نگه داره. به نظر میرسه که هر دو بخش قانونگذاری از این که آقای بایدن بتونه رئیس جمهور آینده باشه به نوعی صرف نظر کردن و بیشتر بر قدرت ماندگاری خودشون در حزب دموکرات در کنار مردم نگاه میکنن. ممنونم از شما. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از کالیفرنیا. اما در ایران هم موضوع مهاجران افغانستانی همچنان خبرسازه. خبرگزاری ایرنا به نقل از فرمانده مرزبانی خراسان رضوی از اخراج 8000 مهاجر افغانستانی در جریان یک هفته از ایران خبر داده. گزارش میگه که این مهاجران در سراسر ایران شناسایی و از مرز تایباد اگر درست تلفظ کرده باشم بازگشت داده شدند. در گزارش اینا آمده که در نیمه اول امسال بیش از 300,000 مهاجر افغان که فاقد مدارک رسمی اقامت در ایران بودند از مرز خراسان رضوی به افغانستان اخراج شدند. افغان‌ها بزرگترین جمعیت مهاجر در ایران هستند و این کشور هم مثل پاکستان در هفته‌های اخیر اخراج مهاجران رو تشدید کرده. همکارم راضی دانش اینجا در استودیو با ماست. به اون بحث مهاجر ستیزی میخوام بپردازم، ولی قبل ازش میخوام ازت بپرسم اینهایی که الان اخراج شدن در مسیر بازگشت هستن یا برگشتن چه میگن و اونایی که باقی موندن چه میگن؟ بعضی تصاویر و ویدیوها از این افراد منتشر شده که بعضی‌ها حتی گفتن ما سند و مدرک اقامتی از جمله پاسپورت و ویزا داشتیم، اما با وجود این هم نیروی انتظامی توجهی نکرد، ما رو بازداشت کرد، سوار اتوبوس کرد و فرستاد. و اونایی که به داخل افغانستان رسیدن از ضرب و شتمی صحبت می‌کنند که در طول این مسیر دیدند یا از توهین و تحقیرهایی که دریافت کردند صحبت می‌کنند. تعدادی از اینها کسانی هستند که بعد از سقوط جمهوریت در افغانستان به ایران مهاجر شدند که عده زیادشون کسانی بودند که جانشان در خطر بود از طرف طالبان. گروه زیادی از اینها قومیت‌های خاص بودند، با مذاهب خاص بودند که واقعاً در خطر بودند در زیر سایه حکومت امارت اسلامی. اما عده دیگری از اینها هم کسانی بودند که سالها پیش بود به ایران مهاجرت کرده بودند و اونجا کاری داشتند و زندگی می‌کردند. اما با وجود این هم حالا عبداللهیان در این نشست پناهندگان که به ژنو رفته دیروز آغاز شده و 3 روز ادامه داره گفت بیشتر از 5 میلیون مهاجر افغانستانی در ایران دارن زندگی میکنن و ما نیازمند کمک و توجه بیشتر سازمان ملل درباره اونها هستیم. اما خود این آمار هم که از طرف جمهوری اسلامی داده میشه هیچ وقت آمار یک دستی نبوده. 4 میلیون گفتن، 4.5، حتی امروز عبداللهیان دیروز 5 میلیون گفت، حتی تا 15 میلیون آمار رو هم ما شنیدیم. مسئله اساسی اینه که اصلا آمار دقیقی از حضور این مهاجرین وجود نداره و به گفته بسیاری از افراد و کارشناسا این اولین معضل متوجه جمهوری اسلامیه که در قبال این مسئله مهاجرت کاملا بی‌توجه بوده، مخصوصا مهاجرت افغانستانی ها که دهه هاست ادامه داشته. و به نظر میاد یک موج مهاجر ستیزی هم در ایران شکل گرفته. یعنی من به خصوص شبکه‌های اجتماعی میبینم بعضیا که ممکن الزاماً طرفدار حکومت هم نباشن اظهاراتی میکنن که چیزی بیشتر از یا فراتر از یا کمتر از منزجر کننده نمیشه اسم گذاشت روشون. آره، این
بحث مهاجر ستیزی یا همون افغان ستیزی که در این چند وقت اخیر خصوصا بعد از مهاجرت افغان‌های زیادی بعد از سقوط جمهوری اسلامی به ایران شکل گرفت، واقعا موضوع خیلی داغی شده و عده‌ای میگن خب این رو ممکنه خود دولت داره دامن میزنه به خاطر اینکه توجهات رو از بعضی مسائل دیگر داخلی منحرف بکنه، یا اینی که بخواد اون بار مسئولیت خودش رو که همین قانونمند کردن مهاجران افغانستانی هست، وقتی بخواد خودش رو از زیر بار این مسئولیت شانه خالی بکنه، میاد قوانین و لوایحی رو تصویب میکنه، از جمله اینکه مثلا ممنوعیت ورود مهاجرین رو در 16 استان تصویب میکنه. اما در کنار مسئولیتی که متوجه حکومت ایران هست، مسئله فعالیت فعالین مدنی هست در فضای مجازی، یا اون جامعه فرهنگی یا جامعه میزبان آنطور که باید و شاید از این جامعه مهاجر و مخصوصاً مهاجر فرست افغانستانی که این اولین موج نخواهد بود، اولین موج نبود و آخرینش هم نخواهد بود، اونها هم هیچ تمایلی نداشتند که در طول این دهه‌ها به این گروه مهاجرین ادغام بشن و با اونها وارد ارتباط بشن. بخاطر همین این گروه مهاجر کاملا جدا موند و الان هر برچسبی که زده بشه، چون یک کتله کاملا جدا از جامعه میزبان هست، به قول معروف به اینا میچسبه. از جمله این که حالا آمارهای خیلی عجیب و غریبی میدن درباره همین حضور غیرقانونی اینا، تعداد زیادشون آمار 15 میلیونی رو میدن، یا آمار بالای مثلا جرایم رو نسبت میدن به مهاجران افغانستانی، چون هیچ وضعیت کاملا مبهمه و هیچ فضا اصلا از طرف دولت اصلا تثبیت نشده، این تعداد افراد قانونمند ثبت نشدن، امکان وجود هر گونه شایعی هم هست و فضای مجازی هم که واقعا خوراک دریافت و بازنشر خیلی بدتر و گسترده‌تر این شایعاته. و علیرغم اینکه تعداد قابل توجه شهروندان افغان در ایران هستن، ولی ادغام همیشه یک موضوع دشوار بوده در ایران. یعنی کشور خیلی مهاجر پذیری ایران به این شکل نیست. مثلا اینجا در ایالات متحده ظاهرش کسی مثل من و شما باشه یا شکل دیگری داشته باشه، کسی نمیپرسه که مهاجر هستی یا نه. ولی در ایران معمولا اینطور نبوده و خیلی این در مهاجر ستیزی بیشتر عیان میشه. آره واقعا این مهاجر فرستی افغانستانی ها گفتم دهه‌ها بوده و از این به بعدم خواهد بود، اما این مسئله‌ای که در جامعه میزبان هم نتونستن قبول کنن با وجود اینکه چقدر اشتراکات فرهنگی زبانی ما داشتیم، مخصوصا هزاره‌ها که به زبان فارسی صحبت می‌کردن و هم مذهب بودن با ایرانی‌ها و وقتی میتونستن اگر به افغانستان برگردن میتونستن چه فرصت خوبی باشن و چه پل ارتباطی رو برقرار بکنن، و اینی که حضور خود اونها که اینطور نادیده گرفته میشه و به زور و اجبار از خونه‌شون و مشاغلشون اخراج میشن، واقعا خیلی مسئله دردناکه. ممنونم از تو راضیه دانش همکارم اینجا در استودیو با ما و ممنونم از شما که ما رو در این برنامه همراهی کردید.